اگه دوست داری یه غذای فوری گیاهی بدون گوشت و حتی تخم مرغ درست کنی، این آموزش رو از دست نده و تا آخر این ویدیو همراه اکوکوک باش. 600 گرم سیب زمینی رو به همراه 1-2 عدد هویج داخل قابلمه بذارید. به اندازه آب بریزید تا روشو بپوشونه. روی حرارت بذارید تا آب پز بشه. با یک جسم تیز تست کنید تا کامل پخته شده باشه. « 600 گرم قارچ رو رنده کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. سیب زمینی‌های پخته شده رو هم رنده کنید. و همینطور هویجا. 2 حبه سیر، 1 عدد پیاز کوچیک یا نصف یک پیاز بزرگ، 2 قاشق غذاخوری جعفری یا گشنیز خرد شده بریزید، 1.5 قاشق چایخوری نمک، زردچوبه، فلفل سیاه و قرمز از هر کدوم 1 قاشق چایخوری. مواد رو با هم مخلوط کنید. حالا 150 گرم آرد ساده یا آرد سوخاری بریزید و خوب یک دست کنید. اگه آرد سوخاری بریزید، نتیجه کار ترتر میشه. دستتون رو با کمی روغن چرب کنید تا بهتر بتونید بهشون شکل بدید. از مواد بردارید و مثل ویدیو بهش شکل بدید. برامون جالبه اگه گیاهخوار هستید و گوشت مصرف نمی‌کنید، بنویسید که چه غذاهایی میل می‌کنید و بهترین غذای گیاهی که بیشتر از همه دوست دارید چیه. داخل تابه روغن سرخ کردنی بریزید و بذارید خوب داغ شه. بعد اینکه داغ شد، حرارت رو روی متوسط بذارید و کتلت‌ها رو داخل بچینید. هر سمت رو حدود 10 الی 12 دقیقه سرخ کنید تا طلایی شه. کتلت‌های گیاهی خوشمزه‌مون بدون گوشت و حتی تخم مرغ آماده شدن. طعمشون بی‌نظیره. با ماست سرو کنید که حسابی میچسبه. نوش جان. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه.